تا حالا هرچی غذا با بادمجون درست کردی رو بذار کنار. تو این ویدیو میخوام بهت یاد بدم با بادمجون یه غذای جدید و بسیار خوشمزه درست کنی. تو دستور این غذا از هیچ مدل گوشتی استفاده نمیشه و کاملا گیاهیه. از تمام ازش هم که دیگه نگو. اگه یه بار امتحانش کنی مطمئن باش هر چند وقت یه بار درستش میکنی، چون هم خیلی لذیذه و هم خیلی راحت درست میشه. 3 تا بادمجون تقریبا بزرگ و حلقه‌ای خوردش کن. قطر حلقه‌های بادمجون نه خیلی ضخیم باشه و نه خیلی باریک. توی تمام غذاهایی که با بادمجون درست میکنم این نکته رو من میگم که وقتی بادمجون رو شستی و پوستش رو گرفتی به مدت 20 دقیقه تا نیم ساعت بذارشون توی آب نمک. اگه بادمجون تلخی داشته باشه آب نمک باعث میشه تلخیش گرفته بشه. بعد از نیم ساعت بادمجونا رو از توی آب نمک در بیار و بشور تا نمک اضافی شسته بشه. بعدم بذار تا کامل خوش بشن، چون بادمجون خیس روغن خیلی زیادی مصرف میکنه. یه طرف بادمجونا که طلایی شد برشون گردون تا طرف دیگه شون هم طلایی بشه. لازم هم نیست خیلی سرخشون کنی. دو طرف بادمجونا که طلایی شد از توی روغن درشون بیار و بذارشون روی دستمال تا روغن اضافیشون گرفته بشه. توی یک کاسه 3 تا تخم مرغ رو بشکن. برای 3 تا بادمجون تقریبا بزرگ 4 تا تخم مرغ هم میتونی بزنی، ولی دیگه بیشتر از 4 تا نزن چون مزه تخم مرغ غالب میشه. نصف یه فلفل دلمه متوسط یا یه فلفل دلمه کوچیک رو نگینی خورد کن. سعی کن از فلفل دلمه رنگی استفاده کنی تا ظاهر غذا خوشگل‌تر بشه. فلفل دلمه های خورد شده رو به تخم مرغا اضافه کن. 2 تا پیاز شر رو ریز خورد کن و اونا رو هم به تخم مرغ و فلفل دلمه اضافه کن. اگه دوست داری غذاهای جدید رو یاد بگیری حتما یه سر به کانال من بزن. توش پر از غذاهای جالب و متنوع است. من سعی میکنم طرز درست کردن غذاها رو خیلی ساده توضیح بدم که اونایی هم که آشپزی بلد نیستن بتونن خیلی راحت یه غذای خوشمزه برای خودشون درست کنن. یه مقدار جعفری رو هم ریز خورد کن. ترکیب پیازچه و جعفری عطر و طعم غذا رو فوق‌العاده میکنه. جعفریای خورد شده رو هم به موادت اضافه کن. نصف قاشق چای خوری نمک و نصف قاشق چای خوری فلفل سیاه هم بریز. هم بزن تا مواد کامل با هم ترکیب بشن. توی یه مایتابه 15 گرم کره بنداز و به کف و دیواره مایتابه کره رو بمال. فعلا شعله گاز رو روشن نکن. بادمجونای سرخ شده رو همینطوری که من دارم میچینم کف مایتابه بچین. بعد از اینکه بادمجونا رو چیدی زیر گاز رو روشن کن و مخلوط تخم مرغ و سبزیجات رو روی بادمجونا بریز. یه لایه پنیر پیتزای رنده شده هم روی مواد بریز و پخش کن. در مایتابه رو بذار و اجازه بده با حرارت متوسط به مدت 1 ربع هم تخم مرغا پخته بشه و هم پنیر آب بشه. الان 1 ربع گذشته و غذامون آماده سروه. حتما از مایتابه تفلون استفاده کن تا غذا به راحتی و به صورت یه تیکه ازش جدا بشه. اینم از غذای خوشمزه ما. همونطور که دیدین خیلی راحت و آسون درست شد. با سبزیجات و مواد ارزون و در دسترس شما میتونین همچین غذای خوشگل و خوشمزه‌ای رو درست کنین. اونایی که غذاهایی که با بادمجون درست میشه رو دوست دارن مطمئن باشن که این غذا رو بخورن خیلی خوششون میاد. اگه سوالی در مورد این غذا یا هر غذایی که درست کردم داشتین توی کامنت ها بپرسین.